اگه تو هم از بیماری پنیک، فشار، استرس و ترس از مرگ رنج میبری، این پست مال توه. شاید بارها توی تنهایی و سکوت به خاطر حملات پنیک با بدن جنگیدی. میخوام امروز از این معجزه باهات صحبت کنم. معجزه به اسم ریکی با استفاده از انتقال انرژی به تنظیم و تعادل سیستم عصبی بدن کمک میکنه. در واقع ریکی فعالیت سیستم سمپاتیک بدن رو کم میکنه و در کنارش ترشح هورمون کورتیزول رو هم کاهش میده. در نتیجه افراد زیادی گزارش دادن که بعد از دریافت چند جلسه ریکی حملات پنیکی اونها بسیار کاهش پیدا کرده. امروزه در بیمارستان‌های زیادی در سراسر دنیا ریکی به عنوان بهبود مکمل استفاده میشه. شاید ریکی همون چیزی باشه که مدت هاست بدنت داره دنبالش میکنه. امتحانش کن، تو لایق آرامشی.